اون روز من تنها بودم، هیچکی هم نبود. این یعنی هنا منو بازی داده؟ اما چطور ممکنه؟ اون حداقل با من این کارو نمیکنه. پس این یعنی آکسا طلا رو گرفته. اما کی؟ چطوری؟ الو هنا، یه چیزی ازت میپرسم. تو اون کیف واقعا طلا بود یا نه؟ نه چیزی نیست. بله. اسمی چطوری؟ کاملا خوب. بشین. بگو چایی میخوری یا قهوه؟ راستش داشتم از اینجا رد میشدم، گفتم تو رو هم ببینم. میخوام ناهار بخورم. منو ببر ناهار. ناهار؟ چرا؟ مگه اولین بار میشنوی؟ ناهار، اونم یه رستوران خوب. باشه میریم. فقط یه ایمیل کوچیک دارم. تو بشین اینجا. راستی شهزاد، میخواستم از تو و زنداداش تشکر کنم که نذاشتین اینجا احساس کمبود خانوادمو بکنم. این یعنی تو ما رو خانواده خودت نمیدونی؟ نه بابا، منظورم این نبود. حالا تو کارتو تموم کن، راجبش حرف میزنیم. باشه. چطوری دلش میاد اینو بفروشه؟ خیلی خوشگله. واقعا خیلی خوشگله. فکر کنم مجبوره که بفروشتش. راستی یه چیزی، چرا ما اینو نخریم؟ میخریمش، ولی اول بذار ببینیم قیمتش چقدره. آره فردا بریم. تا اون وقت اینو بذار تو کمد. باید خیلی گرون باشه. برو عزیزم، زود باش. باشه. اینو از کجا آوردین؟ راستش این مال یکی از دوستامه. بهم گفت که اینو بفروشم، واسه همین آوردم. پیشنهاد میکنم اینو نفروشینش. چرا؟ راستش تو ترکیب این کلی فلزای قیمتی مثل الماس و طلا کار شده و احتمالاً 30 تا 50 سال قدمت داره. حالا باز بخوایم بفروشیمش قیمتش چنده؟ شاید 10 یا 11 لک، ولی چون شما مشتری قدیمیم هستین من 12 لک برمیدارم. پس گفتین 12 لک. باشه، حالا اینو میبریم. خیلی ازتون ممنونیم. از دوستمونم میپرسیم، اگه واقعا خواست بفروشه بهتون میگیم. خوبه؟ بسیار خوب.